خب میخوام امروز راجع به پاور کوردها یا همون آکوردهای فیفت صحبت کنم، معروف به آکورد 5 و اینکه این آکورد کلا دو صدایی هستش، از دو تا فاصله تشکیل شده، فاصله 1 درست و 5 درست و به خاطر دو صدایی بودنش شما میتونید کلا روی دو تا سیم بزنید. برای مثال می فیفت سیم 6 و 5 درستش که میشه نوت سی روی سیم 5 میفته روی فرت 2 و همین شیپ رو میتونیم بیارین جلو، مثلا فا فیفت، سول فیفت، لا فیفت و همچنان هم که میبینیم 5 درست یک پرده بعدش روی سیم پایینی هستش. و برای مثلا روی 5 سیم لا فیفت، لا سیم آزاد 5 و یک پرده بعدش روی سیم پایینیش 5 درستش نوت می و دوباره همین شیپ رو میتونم بیارم جلو، لا فیفت، سی فیفت، دو فیفت، ره فیفت، می، فا، سول، لا. یه سیم میان پایین، ره فیفت و 5 درستش که میشه نوت لا، نوت لا، نه نوت لا و یک پرده بعدش می، فا، سول، لا، سی، دو، ره و سول فیفت سیم 3 آزاد و 5 درستش اینجا یک فرقی داره با سیمای دیگه که 1.5 پرده بعدش میشه روی سیم پایینیش که میشه نوت ره، سول فیفت و همین میتونم بیارم جلو، لا فیفت، سی، دو، ره، می، فا، سول. شما میتونید کلا از همین دوتا سیما توی پاور کورد استفاده کنین، ولی اگر که اکتاو رو به این دوتا فاصله اضافه کنین خیلی صدای بهتر و حجیمتری رو بهتون میده. برای مثلا با می فیفت شروع میکنم. اگر من می رو بگیرم، یعنی سیم آزادم باشه، 5 درستش سی و زیر سی اکتاو می، یعنی 3 تا سیم در واقع، 1، 5، 8 صدای حجیمتر و بهتری رو میده و برای انگشت گذاریش هم خیلی بهتره که انگشت 1 رو بذارین یا نهایتا 2 و 3. اگر با 1 و 2 بگیرین یا 3 و 4 احتمالاً مورد حمله متال هدا قرار میگیرین. با انگشت 1 فا فیفت با اکتاوش، سول فیفت، لا، سی، دو، ره، می و همین کار رو با سیمای دیگه میکنم، مثلا لا فیفت همراه با اکتاوش، سی، فا، سول، لا و همین کار رو با سیم 4 میکنم که اینجا ما باز دوباره یه تغییر رو توی اکتاو میبینیم که 1.5 پرده با سیم 4 فاصله داره، میفته روی سیم دوم، یعنی به جای اینکه زیر 5 رو قرار بگیره 1.5 پرده بعدش هستش که میشه 1، 5، 8 و همین رو میتونیم بیارین جلو. روی سیم سوم، دوم، یکم سول فیفت میارم جلو، لا فیفت، دو فیفت، سی فیفت. خیلی هم خوش صدا هستن، خیلی کمتر استفاده میشه معمولا. همه فکر میکنن که پاور کوردها رو سیمای بیس خیلی خوش صدا تر هستش، ولی شما میتونین رو تاپ استرینگ هاتون سیم 2 و 3 تون هم استفاده کنین و خیلی صداهای باحالی هم میدن. مثلا برای مثال و روی سیم دوم هم که دیگه اکتاو نمیتونیم داشته باشیم، فقط 5 میتونیم داشته باشیم. آکوردهای فیفت و سردسته که تمرین کردین، یه باره رو انتخاب کنید و
اون قسمت هم باز دوباره تمرین کنیم. مثلا برای مثال فرت 5 سیم 6 لا فیفت، یه سیم بیایم پایین، ره فیفت، سول فیفت، دو فیفت و می فیفت. پاور کوردها رو معمولا رو سیمای بیس خیلی استفاده میکنن، ولی شما اگر بخواید تکسچر نوازی کنین بهتون پیشنهاد میکنم رو سیم 2 و 3 هم سعی کنین که مسلط بشین. خب بریم سراغ انگشت گذاری کردن توی آکوردهای فیفت. خیلی بستگی داره به چیزی که دارین میزنین و مثلا یه سبکایی مثل بلوز وقتی دارین ریف میزنین بیشتر 2 سیم زده میشه به این صورت و 1 5 درست به 6 بزرگ، یعنی 1 پرده بعدش حرکت میکنه، 6 بزرگ به 7 کوچیک چون یه آکورد دامینانت 7 هستش حرکت میکنه، یعنی میشه 1 3 کوچک 5 7 کوچک، می دامینانت 7 و 1 5 1 6 بزرگ 1 7 کوچیک 1 6 بزرگ 1 5، یعنی میشه غیر از بلوز یه سری ریفا هستن که حالت ملودیک دارن و خیلی مودال میتونن باشن. مثلا من یاد دیو ماستین افتادم از گروه مگادت که یه ریف ملودیک روی 2 سیم داشت که به این صورت بود. یعنی روی 2 سیم داره حرکت ملودیک میکنه. یا مثلا اگر که شما بخواین که توی استایل مدرن تر مثلا مثل گرانج یا نیو متال جنریشن مثلا پاور کورده اون شکلی رو اگر دقت کنین بیشتر ثابت هستن، یعنی خیلی کم پیش میاد که حرکت ملودیک داشته باشن. توی اونا میتونین با انگشت 4 سیمو بگیرین یا مثلا با انگشت 3 مثال خیلی راحت میتونید با انگشت 4 تون بگیرید. ولی جاهایی که بخواید مثلا انگشت 4 تون حرکت ملودیک داشته باشه که تو بیشتر توی موزیکای پروگرسیو ملودیک خیلی این حرکت شنیده میشه، مثلا مثل همچین چیزی. ولی باز دوباره یه سری جا هستش که شما بیستون کروماتیک میتونه تغییر کنه و اونجا اگر که بخواید با انگشت 1 3 4 تون یعنی بیستون رو هی عوض کنین، اینجا انگشت سومتون به مشکل میخوره. پس اینجا دوباره مجبورین که انگشت 4 بذارین که خیلی راحتی انگشتتون بتونه کروماتیک به سمت بم شدن بره. برای مثال مثلا یه دیسونانس خیلی جذابه. ولی اگر بخوایم به جای انگشت 4 انگشت 3 و 4 تون رو بذارین توی این قسمت به مشکل میخورید. پس مجبورین که انگشت 4 تون رو بذارین. اگه اینکه بتونین توی سولو نوازیتون رو دسته گیتار از شیپ کوردا استفاده کنین، یه سری تمرین خیلی جذاب هست که میتونین اینا رو تو تمرین روتینتون بذارین که هم رو دسته گیتار مسلط تر بشین، هم با یه آکورد ساده‌ای مثل آکورد فیفت میتونین کارهای خیلی خلاقانه‌ای بکنین. اول میخوام از استایل جان پتروچی شروع کنم. مثلا یه کاری که پتروچی خیلی استفاده میکنه توی سولوهاش استفاده کردن از 1 و 5 همون آکورد فیفت است، ولی به شکل آرپژ مانند، یعنی جداگانه ملودیک میزنه فاصله ها رو. مثلا برای مثال یه اسکیل رو در نظر میگیره مثلا مثل می مینور
و از اکتاوش به یکش میخواد حرکت کنه. فیفتاش هم شروع میکنه به زدن. مثلا 1 5 1 5 1 5 1 5 1 5. فا دیز چون یک آکورد دیمینیشت هست، پنجش پنج کاسته است و دوباره می و اینو اسلاید میکنه. یعنی شما در واقع دارین پاور کورد یا همون فیفت دارین میزنین، آکورد فیفت ولی به صورت ملودیک. که اینو اگر مثلا رو سیم 3 و 2 رو سیم 4 5 6 تمرین کنین، نوت های روی دسته گیتار و فاصله روی دسته گیتار هم خیلی مسلط میتونیم بشیم. مثلا رو سیم 4 و 3 اگر بخوام بزنم، ایده بعدی که من دارم براتون برای آکورد فیفت، میتونیم باهاش اسکیل هم تمرین کنیم. مثلا برای مثال اگر که یه لا فیفت 4 سیم در نظر بگیریم، یعنی روت یا همون تونیک روی سیم 4 باشه، میشه فرت 7 سیم 4، پنجش میفته روی فرت 9 سیم 3 و اکتاوش میفته روی فرت 10 سیم دوم. شما 5 و 8 دارید. خب یه تمرین خیلی جذابی که میتونین انجام بدین اینه که فرض کنین الان گام لا ماژور هست و از 5 به 1 شروع کنین به حرکت کردن. قبل از 5 4 درسته و 1 پرده بعد بیاین عقب که میشه 1 5 1 پرده قبلش 4 نیم پرده قبل 3 بزرگ و ادامهش میتونین 1 پرده بعد از لا یعنی فرت 9 سیم 4 2 بزرگ رو اینجا بزنین و 1 پس یه بار 1 5 4 3 2 1 و همین کار رو میتونین با 8 انجام بدین. 1 8 نیم پرده قبل 7 بزرگ 1 پرده قبل 6 بزرگ و بیاین روی 5 4 3 2 1. یه ذره ملودیک‌تر میزنمش. یا مثلا اگر بخواین که لا مینور بزنین، خب 3 تا تغییر داریم. فاصله سوم، ششم، هفتم میتونین کوچیک کنین. یعنی 1 5 1 پرده قبل 4 1 پرده قبل 3 کوچک و بعد دوباره بیاین سراغ فرت 9 سیم 4 یعنی 2 بزرگ 1 و 8 1 پرده قبل 7 کوچک 1 پرده قبل 6 کوچک و دوباره 5 4 3 کوچک 2 1. این دفعه ملودیک‌تر. یا مثلا یکی از مودا رو انتخاب میکنم، لا دوریان اگر بخوایم بزنیم. 1 اسکیل 1 مینور با 6 بزرگ که میشه 1 5 4 3 کوچک دوباره 2 بزرگ 1 8 7 کوچک اما نیم پرده قبل میریم که 6 بزرگ داشته باشیم 5 4 3 کوچک 2 1. ملودیک‌تر. خب میخوام راجع به دمویی که اول این ویدیو دیدین صحبت کنم، با هم دیگه آنالیزش کنیم.
چون چند تا از این تیپایی که توی این ویدیو رو الان صحبت کردیم راجع به تئوریشون رو توی این دمو هم من استفاده کردم. شروعش که خیلی ساده است، می فیفت، سول فیفت، لا فیفت. پارت بعدی یه تمرین خیلی باحال هم میتونه باشه، چون با انگشتای 2 و 4 هم استفاده کردم توی این کوردها، یعنی می، سول، لا، سی، دو، می. شما میتونین ساده تر از اینم بزنید، یعنی مثلا بزنین می، سول، لا، سی، دو. خیلی وارماپ خوبی هم هست برای انگشتاتون به این صورت. از وسط این قسمت من همین کوردها رو میام رو سیم سوم ادامه میدم، یعنی می فیفت روی سیم 3 و 2 و 1، فرت 9 سیم 3، فرت 12 سیم 2، فرت 12 سیم 1، می فیفت، سول فیفت، لا فیفت، سی و دو و می روی سیم 2 و 1 که دیگه اینا دو سیم هستن، یعنی میشه پارت بعدی یه ریف ملودیک هستش که باز دوباره الهام گرفته از همین کورد فیفت هستش، یعنی میشه در ادامه اومدم روی یه ریف ملودیک که همون می مینور اسکیل رو دارم در واقع نشون میدم. 1 4 درست، 1 3 کوچک، 1 5 درست، 1 4 درست و بعدش هم میام روی سی و می، یعنی 1 درست و 5ش، یعنی یک کورد می فیفته ولی معکوس هست، یعنی می در تاپ هست و سی در بیس نوت، یعنی میشه قسمت بعد یه دونه می فیفت هست روی سیم 2 و 1 که همچین ریتمی هم داره و یه فریز دوباره قسمت بعد یه ریف هستش روی سیم 3 می، فرت 9 5 درستش، 4 درستش، 2 بزرگ، 3 کوچک. این قسمت رو اکتاو زدم و از 8 به 7 بزرگ رفتم، یعنی مودال اینترچنج کردم یا مودولسیون کردم در واقع به 7 بزرگ، چون دوست داشتم این قسمت یو شنونده رو سورپرایز کنم و دوباره روی 8 و بعد روی 7 کوچیک دوباره مودولسیون و بعد 6 بزرگ یعنی مود دورین نگاش کردم اینجا و دوباره برگشتم روی 5 4 درست، 2 بزرگ، 3 کوچک با می مینور دوباره تمامش کردم. خب مرسی که وقت گذاشتین، امیدوارم که مفید باشه و بتونین استفاده کنین. مراقب خودتون باشین.